سلام. خیلی ممنون که باز هم 10 دقیقه مکس رو انتخاب کردین. قبل از شروع دوست دارم که از تمام دوستان و عزیزانی که ما رو با دوستان و عزیزان خودشون شیر کردن تشکر بکنم. مرسی که توی هدف این پادکست دارین به ما کمک میکنین. برای امروز یک تمرین متفاوتی داریم. این تمرین رو میتونیم با هر مدیتیشن دیگه‌ای ترکیبش بکنیم. امروز میخوایم یکم قبل و یکم بعد از مدیتیشن یک چیزهایی رو برای خودمون بنویسیم. قرار نیستش که شکسپیر باشیم و خاطره بنویسیم. فقط میخوایم یک خط یا 2 خط چیزهایی رو قبل و بعد این مدیتیشن بنویسیم. توی این روش حالمون رو و حسهامون رو قبل از شروع مدیتیشن روی کاغذ مینویسیم و بعد از اینکه 10 دقیقه مدیتیشن رو با هم انجام دادیم دوباره حالمون رو توی 1-2 خط توصیف میکنیم. بریم و این قسمت رو با هم داشته باشیم تا شاید هم تأثیراتش رو ببینیم. قبل از اینکه چشماتون رو ببندین لطفاً پاز بکنید و برین یک کاغذ و قلم وردارین بیارین تا با هم دیگه تمرین رو شروع بکنیم. خب مرسی که کاغذ و قلم رو آوردین. میخوایم الان توی 1-2 خط قبل از اینکه مدیتیشن رو شروع بکنیم حالمون رو توصیف بکنیم برای خودمون. این کاغذ قرار نیست با کسی شیر بشه. این کاغذ فقط قراره که برای خودتون بمونه. توی 1 یا 2 خط ببینید که میتونید بنویسین چه چیزی الان نگرانتون میکنه یا چه چیزی خوشحالتون میکنه. آیا نگران چیزی هستین؟ سعی کنید که این حستون رو یه کوچولو تعریف کنین و روی کاغذ بیارین. میتونین این قسمت رو الان پاز بکنید تا بتونید با تمرکز خوبی توی حدود 30 ثانیه برای خودتون این حال رو بنویسین. خب الان دیگه میتونید کاغذ و قلم رو بذارین کنار و بریم که آماده مدیتیشن بشیم. چشماتون رو ببندین و سعی کنید مثل همیشه با چند تا نفس عمیق شروع بکنید. این بار میخوایم از دهان و بینی به صورت خیلی عمیقی نفس بکشیم و به صورت خیلی عمیق و آرومی هم بازدم رو داشته باشیم. سعی کنید که 3-4 تا از این نفس‌های خیلی عمیق بکشین و فقط روی تنفس تمرکز بکنید. به این دقت بکنید که کار خوبی که این تنفس میتونه الان انجام بده برای شما چیزی جز این نیستش که شما رو به این لحظه بیاره. دم و بازدم شماست که حیات شما توی این لحظه رو گارانتی کرده. همینطور که دارین نفس عمیق میکشین به حرکت و به ارتعاشاتی که در پاسخ به این تنفس شما به وجود میاد توجه بکنید. میتونید به ارتعاشات عضلانی و سیستم تنفسیتون از داخل توجه بکنید. میتونین هم تأثیراتی که در خارج بدن شما میذاره رو سعی کنید که تصویر سازی بکنید. حالا سعی کنید از حالتون یکم باخبرتر بشین. سعی کنید ببینید که
چیزی هستش که هنوز داره شما رو نگران از این لحظه میکنه؟ آیا چیزی هستش که جلوی تنفس شما رو گرفته؟ همینطور در مورد آینده این فکر رو بکنید. ببینید که اتفاقی که از آیندهش نگران هستین آیا تونسته که در این لحظه مانع تنفس شما بشه؟ همینطور چند نفس عمیق دیگه بکشین و به این دقت بکنید که چقدر دارین به سلامت روح و روانتون تو این لحظه کمک میکنید. یک عالمه اکسیژن رو دارین با دقت بیشتر از همیشه وارد بدن میکنید. این شاید بهترین چیزیه که میتونه آینده شما رو تضمین بکنه. حالا یکم میخوایم توجه رو از روی تنفس برگردونیم به اسکن کردن بدنمون. ببینیم آیا به ضربان قلبمون میتونیم توجه بکنیم، به جریان و حرکت خون در بدنمون، به حسی که در پاهامون هستش. اگر نشستیم در حالت نشسته، اگر دراز کشیدیم به جریان فشار و حسهایی که ممکنه روی کمرمون و روی پامون باشه. سعی کنید که بتونید ذره ذره اینها رو از همدیگه جدا سازی بکنید. به هر کدومشون یک چند ثانیه توجه بکنید و تا کف پا خودتون رو اسکن بکنید. حالا یک بار دیگه به حال خودتون توجه بکنید. ببینید که آیا هنوز چیزی هستش که شما رو نگران کرده، شما رو ناراحت کرده. قطعاً بعضی از ناراحتی ها هستن که تأثیر بلند مدتی دارن و شما هم دلیل خاص خودتون رو داشتین که ازش خیلی ناراحت باشین. این کاملا طبیعیه. میخوایم ببینیم که آیا میتونیم ببینیم چند درصد تونستیم که اون ناراحتی یا نگرانی رو کاهش بدیم. فردای ما هنوز نیومده. ببینید که میتونید به حال این لحظتون 10% توجه و علاقه بیشتری رو هدیه بدین.
توی این 10 دقیقه آخر میخوایم یک توجه مضاعفی رو دوباره بیایم روی تنفسمون. دم از دهان و بینی به صورت قوی و بازدم هم از دهان و بینی به صورت بسیار قوی و یکم کشیده تر. خب خیلی هم عالی. قبل از اینکه امروز رو تموم بکنیم میخوایم یک بار دیگه این قسمت رو پاز بکنیم با هم و حالا میخوایم حالمون رو بعد از این 10 دقیقه تمرینی که داشتیم برای خودمون بنویسیم. ببینیم که حالمون رو میتونیم چطوری توصیف بکنیم. قلم رو وردارین و روی کاغذ بنویسین. خب امیدوارم که یک یا 2 خط رو نوشته باشین در مورد حال الانتون بعد از این 10 دقیقه. حالا یه نکته کوچیکی رو هم اضافه بکنیم و اون اینه که ما این تمرین رو انجام میدیم نه به خاطر اینکه تغییرات حالمون رو توی این 10 دقیقه ترک بکنیم. هدف اینه که توی بلند مدت بارها و بارها این رو انجام بدیم و بتونیم کم کم این تغییرات لحظه‌ای در حالمون رو به عنوان یک تصویر بزرگتری ببینیم. فرض کنید که اگر توی یکی از چالش‌های 10 روزه ما در آینده قراره که شرکت بکنید، میتونید از روز اول چالش حالتون رو قبل و بعد هر مدیتیشنی بنویسین و در نهایت این 10 روز برای خودتون یک یا 2 صفحه‌ای از حال و روز خودتون نوشتین و میتونید شاید تغییرات بزرگتری رو از نقطه اول تا آخر مشاهده بکنید. این در واقع به ما کمک میکنه که تأثیرات مدیتیشن روی خودمون رو نه در کوتاه مدت بلکه بتونیم به صورت بلند مدت مشاهده کنیم و به قول معروف نوت برداری بکنیم و با این مشاهده بتونیم به خودمون یادآوری بکنیم که چقدر کار بزرگی رو داریم برای سلامت روانمون انجام میدیم و شاید یه چیزای دیگه‌ای رو هم این وسط پیدا بکنیم در مورد خودمون که شاید قبلا نمیدونستیم. دیگه هم پرحرفی نمی کنم و تا برنامه بعد فعلا.